با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و شهر خوجند در نزد میدان پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان واقع در نزد بنای مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت با مقصد ترغیب و تشویق طرز حیات سالم، جلب جوانان و ساکنان به ورزش و فعالیت جسمانی، تحکیم روحیه و تندرستی و خودشناسی ملی، مشق پگاه روزی و راهگردی ورزشی تحت عنوان ملت جسماً سالم روحاً نیز مقتدر و شکست ناپذیر است با اشتراک وسیع اهالی دایر شد. در چاره‌بینی عمومی کارمندان ریاست و بخش‌های ساحوی، نمایندگان مؤسسه‌ها، ورزشکاران، جوانان فعال و ساکنان شهر اشتراک نمودند. من بسیار شادم که در اینجا اشتراک نمودم. خیلی می‌خواستم که هر هفته همین جمع برگزار گردد. والدان را نیز آگاه کردند لازم که اول خودشان به ورزش مشغول شوند و فرزندان را نیز جلب نمایند به ورزش. تاکید گردید که تحت راهبری پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، رشد ورزش و تطبیق طرز حیات سالم سمت مهم سیاست دولتی محسوب یافته برای تحکیم سالمی جامعه و تربیت نسلی و تندرست زمینه مساعد فراهم آورده شده است. اشتراکچیان در فضای دوستی و یکدلی به مشق پگاه روزی و راهگردی ورزشی مشغول گردیدند و این اقدام سالمگردانی با روحیه بلند و حس مسئولیت شهروندی جریان گرفت. چاره‌بینی مذکور بار دیگر ثابت ساخت که فعالیت عمومی ورزشی واسطه مهم تحکیم اتحاد جامعه، تربیت و تندرستی و رشد قابلیت معنوی و جسمانی شهروندان به حساب می رود. ورزش پگاه روزی به سلامتی فایده زیاد دارد. اگر ساکنان به ورزش هر سحر مشغول شوند، آنها همیشه صحت و سلامت می باشند. ما کوشش میکنیم که هر هفته روز شنبه ورزشگران و کارمندان و ساکنان ولایت را به مشق‌های پگاه روزی جلب نماییم. مورد به ذکر است که با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر خوجند برای برگزاری مشق‌های پگاه روزی در باغ و خیابان‌ها نزد بنا و محله‌های اهالی نشین، ساحل دریای سیر و انشاءات‌های ورزشی شرایط مساعد فراهم آورده شده است.